خودشناسی و خداشناسی. خودشناسی و خداشناسی ویژه برنامه سلسله دروس خودشناسی و خداشناسی رادیو فجر. خودشناسی و خداشناسی راهی است که انسان را به سمت کمال هدایت می کند. سبحان الله الحمدلله. انسان با شناخت خویشتن و رسیدن به شناخت خداوند به درک هستی نائل می شود. شناخت از خود استعدادهای به کار رفته در آفرینش انسان و کیفیت پیدایش اوست. الرحمن الرحیم المالک القدوس. خودشناسی شناخت موقعیت و جایگاه ما در دنیاست و شناخت سرانجام حیات ماست. الجبار المتکبر. سلسله دروس خودشناسی و خداشناسی را چهارشنبه ها ساعت 9 شب از موج 96.3 FM شنونده باشید. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و ذریاته و آل بیته و من اتبع الهدى. فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. صدق الله العلی العظیم. ثنا و صفت شایسته ذات اقدس اوست جل عظمته که مظاهری از کمال و جلال و بزرگیش در همه پدیده های هستی، در انفس و آفاق و در کلیه موجودات و مصنوعات مشهود است و محسوس است و ذاتی پاکی که دانا و بینا و تواناست و داننده اسرار عیان و نهان است و خصوصا به حضرت انسان لطف موهوبی را شامل حالش کرده و مقام خلافت و کرامت و نجابت و حسن صورت و علمیت نصیبش کرده. به حضرت انسان اینی جاعل فی الارض خلیفه لقد کرمنا بنی آدم و علم الآدم الاسماء كلها و لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم و سایر امتیاز ویژه نصیب حضرت انسان و بخصوص مسلمان و پیروی پیامبر آخر الزمان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم که کامل ترین دین و تمام ترین نعمت ارزانی فرموده و ما در یک مقطع خاصی زمانی قرار داریم که با همه پیشرفت‌های تکنولوژی و علم و دانش واقعا اعجاز علمی قرآن در همه ساحات و ابعاد زندگی انسانها و در کلیه شؤون و زوایای زندگی فردی و اجتماعی به اثبات رسیده است و به اثبات می رسد. درود و صلوات بر روان پاکی سردار کونین حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آل اطهار، اصحاب کبار و همه امتان رسول گرامی اسلام الی یوم القیامه. در بحث گذشته در رابطه به فریادهای خاموش حضرت انسان حضورتان بحث نموده بودین و مطالبی که واقعا نگرانی و بحرانات فکری انسان به تصویر میکشید و همچنان مشکلات هایی که در بین جوامع اسلام بین جوامع اسلامی به شکل از اشکال به طوری ناخودآگاه و به طوری آگاهانه و ناآگاهانه بیداد میکنه و آنمون نگرانی ها و فریاد های خاموش یا خاموشانه ای که در نهاد انسان باعث ایجادی نارامی ها شده، چی مسلمان و چی غیر مسلمان، چون غیر مسلمین از اسلام دور هستند و از دین فطرت و متاسفانه مسلمین از امو حقایق معنوی و فهم دقیق آیات قرآنی بی نصیبند و نسبت عدم برداشت های درست از قرآن و اسرار قرآن در وادی های دلالت و غفلت و جهالت متاسفانه اینها هم اکثرا لول میخورن و میپیچن و با نمو
سعادتی که انقای زمان شده، سعادت مطلوبی نظر قرآن و خوشبختی که قرآن و رخواهان است، به او هنوز متاسفانه خصوصا در عصر حاضر نرسیده ایم و دشمنان اسلام در همه ساحات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی تجاوزات خود همیشه دارن بالای جوامع اسلامی و مسلمین در نفاق و شقاق و تشتت و پراگندگی متاسفانه به سر میبرن. این منجر میشه یا منتج میشه به فریادهای خاموش که انسانهایی که فراست دارن و نورانیت دارن و مجهز با نگرش توحیدی هستند، یا انسانهایی که فطرتشان چون هسته حقیقت خواهی دارن ولو که دور از اسلام هم باشن، به شکل از اشکال نسبت نابسامانی هایی که فعلا موجود است، اینها در باطنشان به فریاد می آید، ناله دارند و بانمو نسبتی عدم موجودیت جامعه ایدئال و انسان ایدئال و نسبت عدم سکون و آرامششان. پس امروز به یاری پروردگار بزرگ در رابطه به پیام قرآن یا تحت عنوان پیام قرآن مطالبی را به بحث میگیریم. دعوتگران بی آلایش که نیاتشان خالص، گفتارشان هدفمندانه و بدون کمترین تصنع و تکلف باشد و هدفشان راهیابی و هدایت دیگران نه تبارز خودشان، مسیر هدایت را با هم اخلاص می پیمایند و با رسیدن به منزل مطلوب که همانا حصول رضای خداست جل جلاله و خدمتگزاری خالصانه به خلق خدا اشباع می شوند و سکون می یابند و با اطمینان می آرامند. سرانجام همچون قطره در بحر بیکران محبت و عشق خدا و پیامبرش حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم شناوری می نمایند و در فضای لایتنایی هدایت پروردگار با بالهای عجز، شکر، صبر، توکل، رعایت حقوق برادران دینی و سایر انسان ها و حتی کافه مخلوقات و ایجاد فضای برابری و برادری و عدالت گستری و همدلی، رواداری و خدمتگزاری و با نیرو و قوت معنوی و روحانیت متعالی و مترقی و با الطاف الهی مخلصانه و صادقانه به پرواز در می آیند و بر مصداق این شعر عارف به سیر و سلوک می پردازند. این مرتبه را بلند و پستی نبود، خودبینی و خیشتن پرستی نبود، در هر قدمی زینست بینی اثری تا جایی رسی که نامی هستی نبود. همانند منصور حلاج رحمه الله زمانی که رازها برایش کشف می شود و با توجه و دقت در نظام هستی و مظاهری از جلال و کمال خدا جل جلاله در انفس و آفاق در برابر قدرت مطلق لایزالی پروردگار عالمیان مات و مبهود و متحیر می گردد و در اثر سوزش آتش عشق و محبت الهی خود را کاملا نمی بیند، بلکه در آفاق و انفس جلوگری های قدرت ذات یکتا را با همه ظرافت و لطافت با دیده دل نظاره می کند و در این سفر روحانی اصلا تاب نمی آورد و ندای ان الحق را سر می دهد و از طرف متشرعین آن وقت به دار آویخته می شود. به تعبیر سید قطب رحمه الله، قرآن گنجه های خود را در اختیار کسانی قرار می دهد که با روح دانستن برای بکار بستن به آن روی بیاورند. آنچنان که حضرت عمر رضی الله عنه از حضرت کعب پرسان میکنه که من ارباب العلم، اهل علم و صاحبان علم ما کی را گفته میتونیم؟ بسیار کوتاه و مختصر جواب میگه. حضرت کعب میفرماید که الذین یعملون بما یعلمون، ما اهل علم کسایی را گفته میتوانیم که آنچه را میدانند با آن عمل میکنند، در عمل کاربندی میکنند. باز سوال میفرماید که فما اخرج العلم من قلوب العلماء، چه وقت علم از قلب عالما خارج میشود؟ ظاهرا علم دارن، ظاهرا در حنجرهشان گپ میزنن، در سر میراب گپ میزنن، اما از باطنشان رخت بسته. یک کلمه برشان میگه که قال الطمع، وقتی که آنم طمع و خواهشات نفسانی غلبه پیدا کنه، حواجس نفسانی امو علم در اسارت خود داشته باشه یا در اسارت بگیره، امو علم محصور و محبوس بسازه، پس در اون صورت این علم از قلب خارج میشه و تنها در حنجره باقی میمونه. بعد زمان
سعید نورسی هم که یکی از علمای جیدی جهان اسلام است میفرماید قرآن هم ذکر است، هم فکر، هم حکمت است، هم علم، هم حقیقت است، هم شریعت، هم شفای قلوب است و هم هدایت و رحمت است برای مؤمنان. پیام قرآن انسان سازی و جامعه سازی است و خواهان انسان ایدئال و جامعه ایدئال و تقدیم آن به حیث بهترین خدمتگزاران رحمت آور به کل بشریت بدون کمترین تبعیض می باشد. آنچنان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این چنین الگوهای انسانی و ستاره های هدایت را به بشریت تقدیم فرمودند، آنجا که می فرمایند اصحاب کن نجومی بیایهم اقتدیتم اهتدیتم، یعنی اصحاب من مانند ستاره‌های هدایتند، به هر کدام که اقتدا نماید رهیاب می شود. پیام قرآن تعالی و ترقی در همه ابعاد و زوایای زندگی فردی و اجتماعی است و ارمغان آور هدایت با ثبات و با قوام است. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. پیام قرآن صلح و آشتی و گذشت و همدیگر پذیری است. پیام قرآن اخوت، برادری و عدالت گستری است. انما المؤمنون اخوة. پیام قرآن تأمین امنیت و رفاهیت است و اطمینان و وسط زندگی است. پیام قرآن آزادگی و حریت است و ریایی از اسارت و قید و بست غیر الله. آنچنان که سفیر مسلمین حضرت ربیع ابن عامر در برابر سوال رستم قماندان مغرور و متکبر فارس چنین می‌فرماید و قماندان برش میگه که چرا شما مردم به تکلیف کردین و جنگ و جنجال برا انداختین، و در برابرش نماینده مسلمین حضرت ربیع این چنین زیبا می‌فرماید ما مبعوث شده ایم تا بندگان خدا را از پرستش غیر خدا به پرستش خدای واحد و یگانه و از تنگنای دنیا به فراخنای آن و جور ادیان به عدالت اسلام رهنمون شویم. پیام قرآن تصفیه و تزکیه بواطن می باشد و مکرمت و عزت انسان را بر اساس تقوای الهی می داند. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، نه گروه و حزب و نژاد و لسان و جغرافیا و اوطان. فقط و فقط در چوکات این اکرمکم عند الله اتقاکم بزرگی و کرامت انسان مطرح می شود و این واقعا یکی از ویژگی ها و اعجاز قرآن پاک است و اعجاز اسلام است که هیچ کس باید ناامید نشود. قدرتمند و بی قدرت، ثروتمند و بی ثروت، شهرت دار و بی شهرت، سیاه پوست و زرد پوست، سفید پوست، ولو هر کسی که باشه اولاد انسان فقط مکرمت و عزتش در پرتو این اکرمکم عند الله اتقاکم نزد خداوند معتبر است و ارزش داره و به تصویر کشیده میشه. مثل که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که ان الله لا ينظر الى صوركم و اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. خداوند جل جلاله به صورتهای ظاهر شما و به مال و داراییتان آنقدر اهمیت قائل نیست، بلکه چیزی که مورد پسند و مورد نظر خاص پروردگار است قلب و عملتان است. پیام قرآن نجات کل بشریت است از چنگال خرافات و اوهام. پیام قرآن تحویل دهی سعادت و خوشبختی حقیقی است به اولاد آدم و رحمت آور است به کل عالم. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ما ترا نفرستادیم مگر به خاطر رحمت به عالمیان، نه تنها به انسان بلکه به تمام عالم، نه تنها به جن و انس بلکه به تمام مخلوقاتی که زیرو هستند. تمام چیزی که در دنیاست او صاحب روح است، یا روح ثابته داره یا روح انمایی ثابت داره یا روح انمایی سیار داره. پس چیزی که خدا را تسبیح میگه یسبح له ما فی السماوات و الارض، تسبیح میگه پروردگار در زمین و آسمان، کوها، دریاها، همگیش در حقیقت صاحب روح ثابت هستند. پس این پیامبر رحمت بر همه عالمیان است، بر تمام کائنات رحمت است. ای که ما و پیروان و امتش زحمت میشویم یا زحمت آور، این ناشی از عدم برداشت درست ما از قرآن و اسرار قرآن و عدم کاربندی حقایق دین در زوایای مختلف زندگی می باشه.
ورنه قرآن همان قرآن است که بود و هست. قرآن همان قرآن است که ستاره های هدایت و الگوهای انسانیت به بشریت تقدیم داشت. قرآن همان کتاب الهی است که تا زمانی که قیامت برپا میشه به تمام سوالات حضرت انسان پاسخگو می باشد. قرآن کتابی است که عجایب و غرایب آن پایان ناپذیر است، با گذشت زمان کهنه نمی شود و در هر عصر و زمان شأن نو و تازه‌ای را با خود همراه دارد. قرآن همان قرآن است که منزویان، بردگان منزوی و ستم دیده را در اثر پیروی و رفتن به دنبال امین نور که او نور قرآن است و نور صحبت پیامبر آخر الزمان است، به ستاره‌های هدایت به بزرگترین زعیمات تبدیل کرد، پیشتازانی بشریت ساخت. قرآن همان قرآن است. قرآن همان قرآن است که اگر ما هر قدر کم باشیم، بی قدرت باشیم ظاهراً از نظر مقایسه ظاهری با دشمنان اسلام، اگر ما حقانیت جذب کنیم و حق باشیم، به حق زندگی کنیم، حق بشنویم و زندگی خدا بر وفق قرآن پاک تنظیم کنیم، نصرتای خدا خواهی نخواهی جذب می شود. و قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. پس باطل حتما نابود می شود. قرآن همان قرآنی است که پیام میته و کان حقا علینا نصر المؤمنین و کان حقا علینا نصر المؤمنین. نصرت ما بر مؤمنان واجب است. دیگه جا پروردگار میفرماید که خداوند دفاع میکنه از مؤمنین. پس قرآن همان قرآن است که بود و هست و تا قیامت می باشه. و این قرآن با وجودی که فعلا محجور است، اما زمانی میرسه که این حقایقش انفاذ پیدا میکنه در تمام بشریت و جهان شمول بشریت به طرف دین خدا رهبری میکنه. این قرآن کتابی است که واقعا اگر رهبری بشریت به دوش نگیره، انسانها یاغی و باقی شدن در اثر سلاح‌های خطرناک اتمی و هیدروژنی و نیوترونی و بسیار سلاح‌های خطرناک میکروبی و بشریت چی که بلکه تمام ساختمان‌ها و تمام زیروها از بین میبرن. پس پیش از این که این کاری بسیار زشت انجام بپذیره و انسان‌ها به شکل کتلوی از بین میروند که ما نمونه‌هایش در غزه فلسطین و لبنان و سوریه میبینیم متاسفانه، که دوازده دشمنی خونخوار، دشمنی بسیار وحشی و کسی که واقعا فطرتش مسخ شده به نام اسرائیل و نتانیاهو، حکام امو سرزمین و حامیان کفری و حامیان مستکبرش، امروز چقدر مسلمان‌ها را و انسان‌های مظلومه، اعم از اطفال، زنان، پیرمردان، افراد غیر ملکی به خاک خون کشیده و چقدر ساختمان‌ها را ویران کرده. پس قرآن باعث رهبری بشریت به دوش بگیره و انسان‌ها را به طرف نور و هدایت راهنمون گرده و ان شاء الله میگرده. والذی ارسل رسوله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله و کفی بالله شهیدا. این پیام قرآن است. آن ذاتی که پیامبر با دین حق به خاطر رهبری بشریت و هدایت بشریت فرستاد، این کتاب و این دین بر تمام ادیان غلبه پیدا میکنه که غلبه دین تا هنوز ما ندیدیم، که ان شاء الله در عصر حاضر اگر خدای زمین و زمان خواسته باشه، در اثر ظهور مردان حق و به بعضی روایات حضرت مهدی موعود علیه السلام، این نور به درخشش می و تمام بشریت به طرف عدل و قسط و انسانیت دعوت می شوند که از ظلم و از جبر که آنطوری که امروز جور و ظلم در تمام دنیا بیداد میکنه و منطق زورگویی امروز واقعا حاکم است، حتی نه تنها در جوامع کفری بلکه متاسفانه در جوامع اسلامی هم این منطق بعد عدل و قسط آنچنان که مالامار کرده زمین جور و ظلم مطابق احادیث رسول گرامی اسلام به عدل و قسط مبدل میشه. پیام قرآن زندگی بر وفق فطرت آدم و اولاد آدم و توأم با صفایت و معنویت است. در غیر آن زلالت و گمراهی و پایینتر از حیوانات کسب شخص
تنزیل شخصیت میکنن یا شخصیتی کسب میکنن که از حیوانات کده پایین تر. اولئک کالانعام بل هم اضل اولئک هم الغافلون. چنانچه در عصر امروز اعجاز قرآن در تمامی ابعاد زندگی انسان ها کاملا مشهود و ملموس است، به خصوص در رابطه به تنزیل شخصیت انسانی در صورت عدم پیروی از قرآن که همان دین فطرت است، به طرف حیوانیت و وحشت مسیر گرفتند و به وضاحت مشاهده می شود که حیوانات هیچگاه هم جنسگرا نمی شوند که نر با نر و ماده با ماده مزدوج گردند. فقط در وقت معین و تا زمان پیوند نطفه در ماده ها، نرهای آنها غرض اطفای غرایز جنسی تلاش می ورزند و حتی بعد از حمل گرفتن دیگر مزاحمت نمی کنند. اما متاسفانه در عصر دلالت زای امروزی میلیون ها مرد با مرد و زن با زن ازدواج کردند و به این عمل غیر انسانی و کاملا وحشیانه و رذیلانه مجوز رسمی و قانونی نیز دادند. در ممالک کفری البته که قرار آمارگیری هایی که صورت گرفته است، تنها در امریکا 30 میلیون همجنس باز وجود دارد. پیام قرآن هدایت و نورانیت است و مبارزه در مقابل دلالت و جاهلیت. پیام قرآن زنده شدن جواهری حقیقی و اصلی آدمی است. آنچنان که علامه اقبال می فرماید کهن گشتن این خاک نهادان، دیگر آدم بنا کن از گل ما. این انسانی که فعلا کونه شده، فرسوده شده، مسخ شده، آنچنان که رسول گرامی اسلام دیگر انسانها را واقعا به وجود آورد در اثر تربیت معنوی و در اثر درخشش نور در باطنشان، انسانهای جاهل و انسانهای بدوی را به نمونه‌های انسانیت و اسلامیت و الگوهای تقوا و طهارت و خدمتگزاری در اجتماع مبدل ساخت. امروز هم همو استعداد در این قرآن پاک است، در صورتی که مطابق اساسات و اسرار قرآن فهمش پیدا شود و عمل شود. دیگر آدم بنا کن از گل ما. پیام قرآن تقویت و استحکام منطق پیامبری در جامعه انسانی است و ایستادگی و قیام در برابر منطق زورگویی و استبداد. آنچنان که حضرت عمر رضی الله عنه به خاطر یک سلیک فرزند عمرو بن العاص رضی الله عنه والی مصر در حین مسابقه اسبدوانی پسر قبطی را زده بود، به اساس عریضه پدر قبطی والی را با پسرش از مصر به مدینه احضار می فرماید و بعد از قصاصگیری روی خیش را به طرف والی دور داده و این طور می گوید: از چه وقت بدین سو شما مردم را برده و غلام خود ساخته اید، در حالی که مادرانشان آنها را آزاد به دنیا آوردند؟ ایست آزادگی و این است در چوکات لا اله الا الله محمد رسول الله حرکت کردن و این است واقعا ارمغان آوری هدایت و انسانیت و نور و تمام سعادت و خوشبختی. پیام قرآن مجادله و مجاهده علی غرایز سرکش انسان است تا این جاذبه های منفی در اولاد آدم مهار شده و عدالت و انسانیت و مکارم عالی اخلاقی تبلور نماید و متجلی گردد. پیام قرآن شناخت دقیق شیاطین جنی و انسی و مقابله جدی علی آنهاست. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. شیطان دشمنی شماست، پس او را دشمن بگیرید. و در جای دیگر می فرماید یوسوس فی صدور الناس من الجنة والناس. در سینه های مردمان وسوسه افکنی می نماید از طبقات جن و انس. پیام قرآن نگرانی، پیام قرآن رهایی از نگرانی ها و بحرانات فکری و عقیدتی و توسل به اطمینان و آرامش است. الا بذکر الله تطمئن القلوب. آگاه باشید قلبها با یاد خدا جل جلاله آرام میگیرند. پیام قرآن اقامه دین است بر مقتضای زمان و بر وفق حکمت‌های دینی توسط دعوتگران و مرشدان حکیم و وارسته و انسان شناسان و جامعه شناسان اصلی و حقیقی. پیام قرآن وحدت و همدلی و برادری و برابری و عدالت گستری در محور اعتصام به حبل الله است. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. یعنی بر اصل محکم خدای متعال که همان قرآن و سنت است چنگ بزنید و پراگنده و متفرق نشوید. ولا تنازعوا فتفشلوا و تذهب ریحکم واصبروا ان الله مع الصابرین. در صورتی که شما پراگنده میشوین، سست میشوین، بزدل میشوین، وقار و هیبتتان ضربه میخوره.
آنچنان که امروز متاسفانه ضربه خورده است. یک اسرائیل با نمون نفوذ کمش در اثر حمایت دشمنان اسلام تمام جهان اسلام به چالش کشیده. گاهی مسلمین غزه و فلسطین قتل عام میکنه، گاهی در لبنان حمله میکنه، گاهی در سوریه میتازه، گاهی مثلا همراه ایران دشمنی میکنه. همه نشان دهنده است که آنمو وقار و آنمو هیبت و آنمو صلابت ما در اثر تفرق و تشتت متاسفانه ضربه خورده که دشمنان اسلام اقدر گستاخ و گستاختر شدن. اگر زعمای جوامع اسلامی به مفهوم اصلی کلمه مومن باشند و در پرتو قرآن انسجام پیدا کنند، هیچگاه اینقدر به تفاوت بودن نمیتوانند. پیام قرآن تأسیس حکومت اسلامی است که در آن حکم خدا جل جلاله نافذ گردد و عدل و قسط بر ظلم و بی‌عدالتی طوری سیطره و غلبه پیدا کند که اصلا ظالم و مظلوم وجود نداشته باشد. آنچنان که خلیفه اول مسلمین حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه در حین اخذ مسئولیت چنین می‌فرماید: قوی نزد من ضعیف و ضعیف نزد من قوی است تا اینکه حقی و از ستمگر بستانم. پیام قرآن انکسار و شکستگی در پیشگاه پروردگار عالمیان و فروتنی و ترحم در برابر مسلمانان و شدت و غلظت در مقابل کفار متجاوز است. الشداء علی الکفار رحماء بینهم. پیام قرآن امر به معروف و نهی از منکرات به مفهوم اصلی کلمه و با رعایت تمامی معیارهای دینی است تا خدای نخواسته در اثر خامی و بحکمتی چهره اصلی دین وارونه جلوه نماید و خشین و غیر منطقی تلقی نگردد. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنة و جادلهم بالتی احسن. پیام قرآن شفای قلوب و ارمغانده سعادت و رحمت و نجات با عالمیان و به ویژه حضرت انسان است. اگر دقیق شوند و عمیق و تدبر و تعقل نمایند، افلا تدبرون افلا تعقلون. خداوند لطف کنه که پیام ای کتاب الهی و آسمانی در قلوب ما در قدم اول طوری تأثیر افکن شود که وجود ما را، قلمروی مملکت وجود ما را انقلاب رونما شود و ما بریم از دلالت و از غفلت و کدرانیت به طرف صفایت و به طرف هدایت و به طرف نور و ما در روشنایی قرآن پاک عمل کرده های خدا تنظیم کنیم. گفتار و کردار خدا و زندگی روزمره خدا، زندگی فردی خدا، زندگی اجتماعی خدا، زندگی سیاسی و اقتصادی و حکومتداری خدا. آن وقت است که لطف و عنایت پروردگار شامل حال ما خواهد شد و نصرت و رحمت پروردگار در زندگی ما مالامال. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا ارحم الراحمين.